و دوستای گل که سلام. هر شهر یک تر چند واقعه که است موشہ که او برای بسیار دراز وقت که است موضوعی گپشپ یا مورد انگلیسی گاسپینگ موگه موضوع از او که است ممنه. شما از کویتا و از دیگه شهرهایی که از رگو منشی در کلان تعداد میشنه از او جگه که است گپشپ کلو میشنه این دوباره نه دزی شهر که ما ششتو منجی که است نامشی بینگمتن است در اپستیت نیویورک تقریبا نگو 4 گنته از نیویورک سیتی دوره تقریبا 12 سال ما هم میشنه منجی بسیار کم از راسته دیگه همزو خاطر ما میخوایم که است یک واقعه از شهری از خود خور بگم که او واقعه که است اینم در 1962 شده بود در مارچ 1962 لیکن بازم که است موضوعی گپشپ ممنه. خب از ما چرا که است میخوایم یک گپشپی که فول از شما دوره بسیار یک ریزه یک 4 فامیلی از تقریبا اینجا میشنه چرا میخوایم یک موضوعی گاسیپ یا زیر که است قد شما شیر کنم از خاطر ازی شیر کنم که شاید برای شما که است یکو کم چون که است معلومات منیزیم که است برای شما اضافهش نگم در گپشپی فالتونی است بلکه میتونه از منیزی که است کم چون شما یاد بگیریم. خب ایتر شده بود که شهر که ما نامش شما گفتم بینگمتن نامش که است در اینج که است یک جنرال هاسپیتال داره که از خانه مو که است چند قدم که است دوره ما واکینگ دیستنس چند قدم خیر گفتن نمیتونی شاید گو 5 منت واک کی بوری مطلب از هر دو طرف مطلب از سر گلی از پای گلی از هر دو طرف کی تو بوری در هسپتال میرسی طرف تا طرف شهر شی کی بوری. به هر حال در زبان انگلیسی که است ما گفتم میتونه که واکینگ دیستنس است. خود دزی جنرال هاسپیتال که است در 1962 که است ایتر شده بود که اونجی روزی جمعهش که است یک 4 دنه 5 دنه نونو که است فوت منی واردی اسپیتالی که ونیمز وارد که مطلب نونوار نگان باز صبح زو روز که است روزی افتشی باز که است یک 2-3 دنه نونوی دیگه هم که است مطلب فوت بازی که است موضوع خبری ها که است جور میشه و اسپیتال انتظامیه که است خیال نکیه گو تایپ انفکشن که است دمونی از نونوها که است پیلاو شده همزو خاطر اون هر چقدر که تستینگ نه هر چقدر که میگشته تو اون گو تایپ انفکشن نیه نه گو وایرل انفکشن نه گو بکتریال انفکشن است دیگه باز اونا همزو خاطر پریشان شده که نونوها که است چرا فوت من باز دیگر روز شکسته یگو دن نرس که است در کچن که مورا و برنس خود که کافی جور نه باز میخوای که است کافی از خود خور شیرین کنه وقتی که از منی دبی بوره منی کافی که است که چیزا میندخته بوره میندخته و اور شیرین نه وقتی که کافی روچی نه تو نه که کافی بسیار تیز نمکین است باز تو نه که بلی جو دبی بلی دبی که است لیبل لکای شوگر لیکن منیزو که است بوده نمک. خب هیچی تعلق داره در فوتگی از این بیبی ها که است ایتر بوده که او زمانه که است بیبی فارمولا تازه آماده ده و تازه که است که دکتر بوده که او که است لکایی کده دگو کتاب که و مردماره که است گفته که از شیر مادر کده بیبی فارمولا که است زیادتر هیلدی است بازمزو خاطر که است مردمه بیبی فارمولا ده بیبی فارمولا حساب کو تازه دمانی مارکیت آمده باز اون که است دو تایپ بیبی فارمولا بوده یک تایپ بیبی فارمولا قد گو اسپیشلایزد تایپ شوگر که است برای زو شیرین نموشده که است یک دنیش که است قد نارمال تایپ شوگر که است باز او که اسپیشلایزد تایپ شوگر بیبی فارمولا شیرین نموشده و که است کم گرام تر بوده باز اون خاطر اون نونوایی که از قد اسپیشل تایپ شوگر والا فارمولیش منیشن دخته شیرین کده ده و نار داده او بیبی ها نه خوب هیلدی بوده صحتمند بوده هیچ کارم نشده ده ای بیبی ها که قد از عام شوگر اینا که چیزا کده بوده داده بوده و بیبی ها که است 4-5 دنیش که است روز جمعهش ممره یعنی که است در مارچ بوده 1962 ماشما دیگهش که است روز افتیش ممره بازی که است روز اتوار ای نرس که چیزا نموفهمه که خوب اصل او چیزا که است چکار شده که از میستیک منی زو دبی که جایی که شوگر باشه بلیزو که است مطلب مو لیبلی دبی شوگر قد نمک که است قد دیگه که است میکس اپ شده بوده
باز امزو خاطر رو نرسا که میخواسته بیبی فارمولا جور کنه و نونوها را فید کنه، اونا به جای شوگر کسته نمک انداخته ده. امزو خاطر باوجود از اینکه مقداری نمک کسته ده برای مو کسته شاید قد چیزا نبوده، لیکن نونو بوده دیگه، نونوها کسته نموفهمه برای چیزش کسته. باز امزو خاطر مقدار نمک منی جانز نکسته بسیار زیاد شده ده. اور کسته سالت پویزنینگ میگه، اینش کسته ما شما کسته چیزا میتونین این آرتیکل کسته ما امزو زمان 1962 مارچ 3 1962 از نیویورک تایمز کسته. این یک دنه دیگه آرتیکل کسته از می 5 1964، این 2 سال بعد که مطلب سیتلمنت شده دیگه. خود واقعا کسته در مارچ 1962 کسته شده. باز امو تایم مگزین هم کسته تو خیلی مارچ death in the formula time magazine هم کسته کور کرده بوده. باز اینی کسته اخباری که لوکل اخباری شهر از موسته این مطلب یاد منشر کسته 2020 کسته ده برای یک چیزه کرده بوده. به هر حال دیگه اگر شما کسته بورین گوگل کن که سالت بیبی سال بیبیز این بینگپتن نیویورک کسته شما تمام از آرتیکل ها کسته شما میتونین برای اونا کسته بینگرین منش کسته. بس چرکی نونوها کسته از سالت کسته برایشی چیزش داده، چرکی منی جسم از مقدار نمک بسیار زیاد شده ده، امزو خاطر اونا کسته سالت پویزنینگ شده ده فوت کرده. امزو خاطر او نونوها کسته نا سالت بیبیز کسته مگفته. یا الان که یک دنیزی نونوها کسته که کافی ناجور شده ده ورنا خانم رای کده ده، بس لیکن وقتی که خانه رای کده ده قد ازو کسته یک دنه بیبی فارمولا هم داده بده. بس او مطابقی که وابهشون چی تو اونا که مگه نونو که مو که سالت چیزا بیبی فارمولا که نام میده ده نونو کسته نمو خورده گریم کده ونیش کسته اینا ده زور شده کم فیدم کده، لیکن آو که میده ده او سیم خورده. بس امزو خاطر نا پریشان شد دوباره اسپیتال میره، لیکن صبحش کسته اون نونو کسته فوت منه. امزو خاطر تقریبا در منیزی واقع گون 9 دنه بیبیز کسته فوت کرده. دیگه امزو بعد که اینا چیزا منه دیسکاور نکی تروی از اون نرس اکسیدنتلی نا کسته دیسکاور چرکی نا خیالم کده که گو تایپ انفیکشن که در اون نونوها را مکشه. وقت که او سالت چیزا نا بزون چی کسته در او زمانی نا ماس والا کسته تاکسیفیکشن ماس تاکسیفیکشن مطلب ایتر مو گفتم شه که در گو تایپی خوراک یا گو تایپی چیزی کسته بسیار کلان پیمانه مردم را که چیزا کنه جان شرمنیش زار پیلاو شنه، مطلب هر چیز زار است، هر چیز که از مقدار خود زیاد شد زار است. نمک خو نرمالی موشہ منی خوراک منی، لیکن از مقدارش کسته که زیاد شد نمکم زار میشه، شوگرم کسته زار میشه، حتی که آو از مقدار خو اگر زیاد شونه کسته تنوانی زار منی جان ادم کسته جون شد. خب از اینا او زمان کسته دکترایشی ماس سالت کسته تاکسیفیکیشن خبرم کسته دوارش نبوده. بازه گو کسته در دیگه استیت کسته اونا ریسنتلی کسته گو کتاب پبلیش کرده بوده، گو آرتیکل پبلیش کرده بوده دواره‌ای که مطلب سالت چیزر چطور شما کسته تریتن. اینا بس کوی از دیگه استیت کسته تیم دکتر مایه اونا کسته نونوار کسته دایلیسیز منه. بس تروی دایلیسیز کسته اینا میتونه یک چند نر کسته بچاو کنه. دیگه ما از خاطر ازوی الان که یک استوری بسیار گاه شدت 1962 شدت شهر از مو کسته موضوعی گپ شپ ممنه. ما از خاطر ازی کسته قد شما شیر کردم که در نظر از ما اینترستی را ماچر که شما بعض اوقات میتونن شنیده باشین که هر چیز از مقدارش که زیاد شد، حتی که او خوراک باشه، حتی که آو باشه، او کسته میتونه زار باشه. بس ما میخواستم شما را در عنوان یک مثال کسته ایر بدم که چطور نمک میتونه در عنوان زار شنه. چرش ما نمک را کسته استعمال نبریزی که مطلب خوراکا را کسته محفوظ منه، مثل که دمانی آچار استعمال مثل که دمانی آو شور کسته خوراک را که برای پریزرویشن چی استعمال مثل که گوشت را تو خشک منی نمک زده خشک منی برای پریزرویشن چی کسته استعمال. لیکن
یاد مو باید باشه همیشه که هر چیز که باشه، چای که او خوب باشه. مثال طور پر بعضی هم یار فلانی دوائی رو بخور کسته بلد پرشر تو کنترل نه، یا مثلا شوگر تو کنترل نه، یا تو هیلدی نگاه نه، یا مثلا ایتر حتی که آور هم شما مثلا بخورن تاکه هایدریتد بمونن. لیکن در چون باشه هر چیز که از مقدار شی اضافه کنی او کسته میتونه برایشون نقصان ده باشه. در نظر از ما همین چی ویدیو خورم بندم در نظر من کافیه. پیغام از ما کسته مو بود که هر چیز در مادریشن هیلدیه، هر چیز که از مادریشن برو در شد کسته برایشون میتونه نقصان ده باشه. امیدم که برایشون کسته یه چیز زیاد گرفته باشن. تشکر.